تا امروز چند بار تصمیم گرفتید برای خودتون روتین بسازید ولی موفق نشدید و رها شده؟ خواستید صبح‌ها زودتر بیدار بشید، مطالعه روزانه داشته باشید، تغذیه سالم داشته باشید، مراقبت از ذهن داشته باشید یا استفاده از گوشی همراه یا اینترنت رو محدود بکنید یا تصمیم‌های اینچنینی. خواستید برای خودتون عادت‌هایی و روتین‌هایی ایجاد کنید ولی نتونستید موفق بشید. من تو این ویدیو میخوام چند تا راهکار بسیار ساده و علمی رو بگم که ما میتونیم برای خودمون روتین درست کنیم. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم دیگه راجع به ساختن روتین ها و عادت های روزانه صحبت بکنیم. انگار ما آدم ها برای این کار ساخته نشدیم. اول بیایید که اینو بپذیریم که کار آسونی نیست. روتین ایجاد کردن کار نسبتاً سختیه و تعداد افرادی که میتونن روتین های روزانه داشته باشن کمن توی دنیا و البته جزو آدم های موفق هم محسوب میشن. پس اگه شما هم میخواین برای سلامتیتون مطالعه، ورزش یا هر حیطه دیگه روتین داشته باشید، این راهکارهایی که میخوام بگم مطمئنم بهتون کمک میکنه. اولین کاری که قراره انجام بدیم اینه که روتین های کوچولو برای خودمون بسازیم. از قانون 2 دقیقه و 5 دقیقه استفاده کنید. مثلا اگه قراره که مطالعه روزانه داشته باشید، واقعاً برای چند هفته یا حتی چند ماه مطالعه 5 دقیقه در روز رو برای خودتون قرار بدید که به شکل روتین در بیاد. چون که ذهن یک مقاومتی داره. همونطور که عرض کردم، انگار ما آدم‌ها برای کارهای به اصطلاح پروژه‌ای ساخته شدیم. خیلی برای کارهای روتین و مداوم ذهن ما با ما همکاری نمی‌کنه و یه مقاومت ذهنی داریم. پس برای شکوندن اون مقاومت بهتره که ذهن رو از اون ترس و نگرانی خارجش بکنیم. پس بیایم برای روزها یا ماهها اون تصمیمی که داریم رو برای تایم کوتاه انجام بدیم. یا مثلا میخوایم زبان جدیدی یاد بگیریم، برای خودمون یه قدم کوچولو بذاریم، یه روتین عادت روزانه کوچولو، مثلا گوش دادن 5 دقیقه از یک سریال به اون زبان خارجی که میخوایم یاد بگیریم، یا مثلا حفظ کردن 2 تا کلمه در روز. پس کوچیک کردن روتین ها کمک میکنه که اونها ماندگار بشن. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو بگم خدمتتون، یه خواهشی داشتم. اگه ویدیو رو دوست دارید لطفاً لایک بکنید. با لایک های شما طبق الگوریتم یوتیوب این ویدیو به فارسی زبانای بیشتری نشون داده میشه. شاید به کسی کمک بکنه. دومین کاری که به ما کمک میکنه اینه که این عادت‌ها یا روتین‌ها رو به رفتارهای روزانه یا عادت‌های قبلیمون گره بزنیم. مثلا به ساعت مسواک زدنمون، یا به ساعت صبحانه خوردن، یا ساعت چای یا قهوه نیم روزی یا نیم چاش میل کردن، یا قبل از خواب یا بعد از خوابیدنمون. مثلا کسی که میخواد برای درمان استرسش از تنفس‌های عمیق کمک بگیره و کمی میزان استرس رو بتونه تنظیم بکنه، میتونه قبل و بعد از خواب وقتی که میخواد بخوابه یا بیدار بشه برای خودش یه روتین بذاره و 10-15 تا نفس عمیق بکشه. این یکی از تمرین‌هایی هستش که میتونه اگر روتین ما بشه میزان سطح استرس ما رو مدیریت بکنه. پس یعنی اینکه ما میتونیم با لینک کردن این 2 تا با هم دیگه کمک بگیریم و موفق باشیم در ایجاد عادت‌ها و روتین‌های جدید. کار دیگه‌ای که میتونیم بکنیم نشونه‌های محیطی هستش. یعنی اینکه ما از محیطمون کمک بگیریم برای اینکه اون مقاومت ذهنی رو بیاریم پایین. مثلا اگر دوست داریم مطالعه روزانه داشته باشیم، منتظر نباشیم که یه تایم خوبی پیدا بشه و ما بریم از توی کتابخونه کتاب رو برداریم. اون کتابی که دوست داریم الان توی این هفته یا این ماه مطالعه کنیم رو حتما بذاریم در دسترس، روی میز کارمون، روی میز ناهارخوریمون، روی میز وسط پذیرایی که نشستیم، که چشممون بهش بخوره و محیط به اصطلاح کمک بکنه به اینکه ما روتین داشته باشیم. یا مثلا لباس ورزشی، کفش ورزشیمون توی کمد نباشه. و یا در زمینه تغذیه سالم هم میتونیم از این کار استفاده کنیم. یعنی مواد غذایی سالم‌تر، میوه‌ها، تنقلات سالم در دسترس روی میز وسط پذیرایی و حال باشه و تنقلاتی که کمتر سلامت دارن توی کابینت باشه، دور از دسترس باشه. کار دیگه‌ای که به ما کمک میکنه داشتن چک لیست هست. یعنی برای اون هدفی که توی ذهنمون هست، روتینی که می‌خوایم بسازیم، یه برگه‌ای داشته باشیم هفتگی یا روزانه و توی اون تیک بزنیم. این تیک زدن‌ها هورمون دوپامین ترشح میکنه و ما رو سوق میده، هول میده به طرف اون پلنی که توی ذهنمون هست و اون روتینی که میخوایم بگذاریم. پس اگه قرار 5 دقیقه مطالعه بکنیم، حتما از اول هفته اونها رو تیک بزنیم. قدم بعدی که به اینجا مرتبط میشه اینه که
منعطف باشیم. یعنی اگر که از اول هفته 2 هفته 3 هفته ما این کار رو انجام دادیم و یک روز انجام نشد، اگر دچار ایدئالگرایی باشیم دیگه رها میکنیم و فکر میکنیم که شکست خوردیم. ولی این انعطاف رو از ابتدا که میخوایم این روتین رو بسازیم در ذهنمون ایجاد کنیم. به خودمون اجازه بدیم که یک روزی در هفته شاید به هر دلیلی، حتی بی‌حوصلگی یا مشکلاتی که پیش میاد، اون روتین رو نتونیم داشته باشیم. اشکالی نداره. اگر بتونیم روزهای آینده اون رو جبران میکنیم، اگر نه به روتینمون ادامه میدیم. پس داشتن انعطاف قدم بعدی هست و کار بسیار مهمی هست در ایجاد روتین. یه کار دیگه که به ما کمک میکنه حذف عادتهای ناسازگار قبلی هستش. اگر قرار صبح زود بیدار بشیم، باید شب به موقع بخوابیم. باید کم کم تایم خوابیدنمون رو به ساعت 10-10:30 شب برسونیم. اگر قراری که مطالعه روزانه داشته باشیم، باید تایم استفاده از سوشال مدیا رو کم و محدود بکنیم. اگر قرار سلامت در تغذیه داشته باشیم، باید استفاده از قند، فست فود، روغن و غذای ناسالم رو محدود یا کم بکنیم. اگر قراره که پولمون رو سیو کنیم و سرمایه گذاری بکنیم و یه روتین ایجاد بکنیم، باید خریدهای اضافی و غیر ضروری رو حذف بکنیم. کار دیگه ای که نیاز هست انجام بدیم برای اینکه یه روتین جدید بسازیم اینه که با یک دوست متعهد بشیم. یعنی با یه دوست یا یه همراهی که نسبتاً به هم اهدافمون نزدیک هست، روتینی رو تقریباً شبیه هم بگذاریم، به هم اطلاعات رو بدیم و به اصطلاح برای همدیگه اهرم فشار باشیم. زندگی امروز ناچاراً میزانی از استرس و اضطراب رو همراه خودش داره و ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه ویدیوی بسیار کاربردی و علمی هست که من اونجا خدمتتون عرض کردم چطور میتونیم میزان این استرس و اضطراب رو مدیریت بکنیم. شاید برای ساختن روتین جدید دیدنش بد نباشه.